برادر اخلاق سرشار از محسناته. بخوام از خوبیاش بگم باید کل روزو بشینیم حرف بزنیم. بله حق با شماست. ایشون تنها کسی هستن که من هنوز روابطمون باشون از قدیم حفظ کردم. حالا این دوستی داره به روابط خانوادگی هم تبدیل میشه. انشالله. بعدنم میشه درباره این چیزا حرف زد. اول حرفی رو بزنیم که به خاطرش اینجا جمع شدیم. بله بفرمایید. خب خواهر کوثر، بگید توی این 2 هفته چه تاریخی براتون مناسب تره؟ برای من هر روزی باشه خوبه. نه شما بگید. من میگم هر روزی که شما راحت تر باشین. شما طرف خانواده عروس هستین، شما باید مشخص کنید. بابا جان اینقدر توپو تو زمین هم نندازین. برادر اخلاق شما خودتون یه تاریخی تعیین کنین. بله اینجوری بهتره. اگه بخوایم تو 10-15 روز این مسئله رو جمع و جورش کنیم، فکر میکنم 17 ماه روز مناسبی باشه. فکر کنم میفته روز دوشنبه. شما نظرتون؟